جای خوی آسمون جای خو زمین جای خوی آسمون جای خو نمو مرده نه آخر زمانه نمو مرده نه آخر زمانه دنیا عجب بزم رنگینه گاهی شور و گاهی شیرینه دنیا عجب بزم رنگینه گاهی شور و گاهی شیرینه دنیا عجب بزم رنگینه گاهی شور و گاهی شیرینه ده حافظ جان میگروم یک استخاره برای دردای دل یک رای چاره. دوستای نازنین سلام، امیدواریم جور و صحتمند باشین. دوستا گپ از این قراره که ما در یک برنامه فرهنگی که او برنامه به نام شب شعر و موسیقی دعوت شدم و میخوایم که برم از اونجا ویدیو بگیرم که گپ از چی قرار است. از نزدیک میخوایم ببینم و شما بیننده باشین. تنها هم نمورم، بابای هانه رم نمبرم، یک کس دیگر رو مبرم. شما ببینین که ما کی رو مبرم. بیننده باشین که ما برم از خانهش بگیرم. خب دوستان پیش خانهش رسیدی بخیر. یعنی خانما هم صنفی میه دیگه. ایره میخوایم دی برنامه ببرم دیگه. خدا خوش آمدی. Hello, how are you? مرزیه خانم خوبی؟ Good, thank و البته از دوستداران شعر و ادب در بین حضار هم ما خواهیم آمد و آنها نیز کسانی که دوست داشته باشند شعر خواهد گفت. امیدوارم یک شب بسیار خاطرانگیزی برای همگی ما شما باشد. Good evening, ladies and gentlemen. Before we go ahead, let me acknowledge the traditional custodians of the land on which we gather and tribute my gratitude and respect to the elders, both past, present, and emerging. And let me also extend my warm welcome to our special guests here, the Assistant Minister for Multicultural and Citizenship, the MP Julian Hill here, and also Senator Fernando, the MP Omid هم هست. آقای حیات رحیمی دعوت بکنم که به سخنان مقدماتی خود ارائه بکنه. همونطور که میفهمین آقای رحیمی در بخش مهاجرین و حقوق پناهجویان فعالیت‌های بسیار زیاد داشته. او در سالهای 2014, 15 و 16 از سوی شورای مهاجرین استرالیا سفیر هفته مهاجر بوده و آقای رحیمی در دانشگاه RMIT در بخش لیسانس و ماستری سوشال ورک یا سوشال ورک به پام رسانده و در دانشگاه ویکتوریا بخش حقوق مهاجرت را تکمیل کرده. آقای رحیمی لطفاً. Of the land, the Aboriginal people, and pay my respect to their elders, past, present, and emerging.
I would like to also welcome all of the distinguished guests who are here tonight. I would like to also acknowledge the presence of Julian Hill MP, Assistant Minister for Citizenship and Multicultural Affairs, and Cassandra Fernando, Federal Member for Holt. I thank both of you for taking your time out of your busy schedule to attend our tonight's program. You two always have been supportive of the community during the hard time and happy time. So thank you so much for attending our tonight's program. I also would like to just in advance apologize for those of you who don't speak our language, because most of the content and information in this program will be delivered in Dari Hazaragi language. But feel free to approach one of the staff or someone in your table if you need some of the information to be interpreted. Thank you. عرض سلام و ادب دارم خدمت تمامی حضار گرامی، اعم از خانم ها و آقایان، جنرال صاحب‌ها، علما، اساتید دانشگاه ها، صاحبان بیزنس، کاندیداهای شورای شهر ویکتوریا و تمام آقایان و خانم ها، هنرمندا بخصوص و شاعران. خوش آمدید. عرض میکنم از طرف انجمن امید و امیدواریم که یک شب خاطرانگیز را امشب با هم رقم بزنیم. خب ما شروع میکنیم. کسایی که برای سیتی اف گرید دندنان خود کاندید کردن اسمشان میگیریم، لطفاً استاد شوند و با تشریف‌های شما اونا را راهنمایی کنیم. سیتی اف گرید دندنان همونطور که میدانید به 11 بخش تقسیم شدن، یعنی از هر ناحیه یک کانسلر یا عضو شورای شهر انتخاب میشه که خوشبختانه فقط 2 تا، یعنی بیشتر از او باید بید، ولی 2 تا خوشبختانه خانم ها از قوما در 2 ناحیه فقط خود کاندید کردن که اونا را به معرفی میگیرن. در ابتدا خانم رحیمه رضایی از سیتی اف گرید دندنان، ایشان از بخش دندانگ مرکزی، دندان برد که شامل بخشی از دندانگ مرکزی و دندان سلط میشه، خود کاندید کردن. بعد از او خانم زهرا حیدربیگ، خانم زهرا حیدربیگ از کلینن ورد که شامل بخشی از دندانگ مرکزی و بخشی از دندان نورد میشه، خود کاندید کردن. خیلی خوب، میریم جایی که خیلی کاندید زیاد داریم و با احتمال خوب هم است که به اون میپردازیم. سیتی اف کیسی. در سیتی اف کیسی با 12 وارد یا بخش تقسیم شده که یعنی 12 تا کانسلر باید از اونجا انتخاب شوند که خوشبختانه در 8 بخش آن قوما خود کاندید کرده که به معرفی میگیریم که حضور داره آقای نظیر یوسفی. آقای نظیر یوسفی از ریورگم وارد که شامل لینبروک و همتون پارک میشه، خود کاندید کرده. سپس آقای جواد عرفانی، آقای جواد عرفانی از کاین وارد که شامل نارورن ساوت، کرندان نورت و برمیک میشه، خود کاندید کرده. آقای مرتضی علی هم از بخش کجرین آورد، خود کاندید کرده که بعدا احتمالاً تشریف میره، اونا حضور داشتن که شامل نارورن ساوت و نارورن میشه، خود کاندید کرده. فکر کنم خانم شگوفه ناصری یا در راه هم در راه هم که اونا از کوریا وارد که بخشی از کرنبن نورد، کرنبن ایست و کلاید نورد میشه، خود کاندید کرده. آقای عبدالله نشاط هستن؟ آقای عبدالله نشاط هم در راه که اونا از کوریا وارد خود کاندید کردن که شامل کرنبن نورد، کرنبن ایست و کلاید نورد میشه، خود کاندید کردن. آقای زبه معذوری رو داریم.
آقای زبه مزوری از کلر آورد که شامل اندور هیلز، لیسترفیلد ساوت و ناراورن نورت میشه، خود کاندید کرده. و همچنان آقای علی یعقوبی رو دارد. آقای علی یعقوبی از تردن ورد که شامل کلاید نورد، کرمبرن ایست و تردن میشه، خود کاندید کرده. خب بخشی از مثلا خیلی از دوستا، یعنی اگر میگیم کلاید یا کلاید نورد، یک منطقه تقریبا مشترکه، ولی زمانی که کسایی که رای میکنه او جداگانه. زمانی که میگیم کلاید یعنی کسی که مثلا از ناحیه تردن او مشخصه که باید کی رای میکنه. خیلی خوب. کاندید بعدی آقای ناصر یاوری. آقای ناصر یاوری از ورت آورد که شامل تلم، همتون پارک، دفتر و ممبرینگز میشه، خود کاندید کرده. بعد آقای افتاب حسین رو داریم. آقای افتاب حسین خود از کوارترز ورد که شامل لینهرس و کرانبورن وست میشه، خود کاندید کرده. خب آرزوی موفقیت داریم. بعضی از دوستایی هم که در راه اونام تشریف میدن، یک بار دیگر میخوام اشکاش تشریف کنم. نبوغ بشریتان را مدفون کنید. نبوغ بشریتان را مدفون کنید در لابلای تلی از اجسادمان و انسانیت را زمانی که بر گورهای دست جمعیمان خاک می‌ریزید و تفکر انباشته از تمدن را که در جویبار خونمان غوطه‌ور است. تفکر، این نعمت اضافی بشری که جهان را به سطوح آورده است. این جنگل مدرن و تمام مغزهای اضافه را یک جا بسوزانید. این جنگل مدرن و تمام مغزهای اضافه را یک جا بسوزانید پیش از آن که دود نبوغتان از قبیله من فراتر رود و جانهای آسوده خاطرتان را بیالاید. و یک شعر خیلی ناشخوانه کوتاه. تو چون آفتابی و من گلی آفتاب گردان، بی تو به هزار سو سرگردان. و یک شعر کوتاه به خاطری که انگلیسی زبانا داریم و ناراحت نشن که چیز نفهمیدن. بازم به خاطر یک حادثه school explosion which happened in Kabul, so I wrote a very short poem. I was really touched by that incident. Still, again, lots of those incidents happen, but they're really unfortunate and touching. So mothers in my country kissing their beloved kids every day, for the last time sending them not to war but to schools. Kissing their beloved kids every day for the last time, sending them not to war but to schools, where explosions bring their little hearts back in dust, in pieces. Influence, it would be British literature, but fused with Australian literature from the 1800s, from the 1900s. Poets, Henry Lawson was a very famous Australian poet. So that was probably my experience of culture growing up. Shakespeare was one of those things that there's a few students who were really good at it, and then there was the rest of us who pretended that we'd read the book. But you could always get a cheats book that explained really easily what it was about. And that, the modern English version, you're all over this. I'll just share this story. One of the most beautiful stories which I remember, I read many times. It's a very short story as a child. It's called, it was written I think about 1970, just before I was born. And
It's a very small book. It's called Jonathan Livingston Seagull. And it's a story of a seagull, of a bird. And the bird's flying with all the other birds. But gradually, this bird becomes different. To be on the stage, and we have prepared a gift for you for your encouraging support for our diverse community, and just to say thank you for your assistance. Sing grace, how sweet the sound that saved a wretch like me. I once was lost, but now I'm found. Was blind, but now I see. Thank you. For you, Julia, and it is a traditional action in our culture that when someone is promoted to a higher position, and also to say thank you for your support and encouraging the community to be helpful and to be together. So we have prepared a chapan for Mr. Julian Hill for being promoted as an assistant minister, and also help for the diverse community here. Thank you very much. That is a really great honour, and I really, really appreciate it. It's great to be back in Dandenong after a week in Canberra. I got back about 4:30 this afternoon. I won't speak for long, but just want to make a couple of points. Firstly, to acknowledge the incredible range of council candidates. I think it's a wonderful thing that people are having a crack. Ultimately, the most important thing to get a good council is that we have a range of good candidates who can do the job. And it's fantastic to see everyone in one place. I've seen you all individually, but really big congratulations. Can I also acknowledge you, Hyatt, and the Omid Association? I think it's almost 10 years since we first met, when I was a candidate and then when I was elected in 2016. It was this man, Hyatt Rahimi, though, who opened my eyes as a quiet, effective community leader to the problems that the community was then having with the delays to citizenship applications in particular, and partner visas. And I thought, oh, well, this is an easy problem, it's outrageous, we should fix it. Little did I know that we were going to be fighting about this for 6 long years under the former government. I'm really pleased, though, that now as a minister in the Home Affairs Department, we've been able to clear out all of those old cases. There were some people waiting 10 years for their citizenship. We've granted more than 18,000 of the 19,000 people on TPVs and Chevs who now have permanent protection. We've cleaned out more than 7,000 people who've been waiting for more than 5 years for their partner visa, and they're now being able to, they've been reunited. And there's still more work to do. I won't go through all of it now, but I really just want to pay tribute to your quiet work in advocacy. It's been incredibly tough at times. I know for community leaders dealing with people in trauma separated from their families, and also for me and Cassandra and our staff who do the very best we can, but we have made an enormous difference. And
The final thing, of course, is the humanitarian program, and I know so many people here are still worried about loved ones right around the world. We've raised the humanitarian program, we've increased it to 20,000. People from Afghanistan are still the largest share of the humanitarian program, but even then, there's still more than 150,000 people, many of whom will never be able to get a visa. That's how the humanitarian program works. So I just want to acknowledge the difficulty for people. We do everything we can, and it's not a time for politics. We'll talk about that next year. شب بود پشت هر شب خورشید یادمان رفت. شب بود پشت هر شب خورشید یادمان رفت. در کشتزار حسرت امید یادمان رفت. می‌بست دست و پا را می‌برد سوی جنت. از حمد و قل هو الله پرسید یادمان رفت. ما رنگ رنگ گشتیم در دامن ریایی. در باغ خودپرستی توحید یادمان رفت. گم گشته ایم دیریست در ظلمت و سیاهی. ابریست آسمان ها ناهید یادمان رفت. خشکیده بر زبان ها آوای عاشقانه. در مذهب محبت تقلید یادمان رفت. گاهی به جرم کافر بردار می‌کشیدم. وقتی به کار آنها تایید یادمان رفت. آنقدر نام میهن کس بر زبان نیاورد. آنقدر نام میهن کس بر زبان نیاورد. در گوشه های غربت تبعید یادمان رفت. تشکر. میگه که وطن باشی صبح و شامشی قشنگه، وطن باشی صبح و شامشی قشنگه، چگر گشته بله بامشی قشنگه. در بین بهترین جایهای دنیا هزاریستو قدر نامشی قشنگه. امیدواریم که خوش مانده امور لبای تعالی فدای وعده سبای تعالی. کجا بودی در این روزار ناجان؟ مرا کشته چشم سیاه دارد. کجای قلب خود بگذارم ای یار؟ منی مسکین همین حرفای دارد. مزن آتش به جان بیقرارم و این ناز و به این ادای دارد. بریده تیغ ابرویت وجودم، قسم بر خنده زیبای تانه. قشنگ اینجا قشنگ خندیده لبخند زده. به تار گیسویت بسته دل من، به تار گیسویت بسته دلی من، به حق گاه و نابیگای تانه. شهید راه عاشقی روا است برای گنج ناپیدای تعالی. اگر ما خوشحال خود خواهیم سلام خدمت همه دوستان. من بدون فلسفه ربیع خانم چون از شاعر گرانمایه است که به نظرم پیام بسیار زیبایی داره، چون اینجا از اقشار مختلف جامعه ما داریم و من لازم دیدم میره بخوانم. وقت تنگ است به یک بوسه مرا دعوت کن. گاه از عشق بگو با دل من خلوت کن. با دلم راه بیا تا من و تو ما بشویم. وقت تنگ است بیا تا ته دنیا برویم. خنده زیباست، خنده زیباست، بیا خنده به هم هدیه کنیم. شب دراز است بیا تا که به هم تکیه کنیم. کلبه ما با دل خوش به جهان می ارزد. پشت من باش ببین پشت جهان می لرزد. آب با عشق بنوشیم کم از می نبود. لذتش کم ز 200 جام پیاپی نبود.
زمین رو بیا تا من و تو ما بشویم. زندگی می گذرد، حیف که تنها برویم. تشکر از اینکه آمدن در ملک غیر، فرهنگ غیر آسونیه. اینجی مساوی حق گناه از خاطنو نیه. اینجی مساوی حق گناه از خاطنو نیه. او علی غرغر نکرد خاتون خوره، مجبور نکرد زندگی خوب خوره، زیده در جهنم جور نکرد. اینجی شای خاتنو هم خود کفای خاتنو، خار خو بخورین نه از شم جدای خاتنو. خاتو ده اینجی خواندو مرا بلده یسونو گفتو مرا. خاتو ده اینجی خواندو مرا بلده یسونو گفتو مرا. یالی موترو شده سوار پرادو شده. یالی موترو شده سوار پرادو شده. مهاجر چیست؟ سحرگاه زبادگاه طفلان. کودکم با چشم تر برگشت و با بغضی که بودش در گلو پرسید بگو بابا مهاجر چیست؟ دشنام است یا ناز؟ از آن پرسش دلم لبریز یک فریاد خونی شد و مروارید اشکی از کنار چشم من بی‌پرده شد. ولی آهسته چشمم را به پشت دست مالیدم و در ذهنم برای آنچنان پرسش جواب نغز پالیدم. بدو گفتم ببین فرزند دلبندم، تو میدانی که میهن چیست؟ بگفت آری، تو خود روزی به من گفتی که میهن خانه اجداد را گوید. زدم بوسه به رخسارش و غمگینانه افزودم اگر در یک شب تاریک مشتی دزد و رهزن خانه باباد را سوزان و هر سو آتش افروزان. مهاجر میشوی فرزندم، مهاجر میشوی دلبندم. سرشک تارهای چشم فرزندان مرا تر کرد و اندوه روانش را مقدر کرد و آنگه گفت دانستم مهاجر آدمی بیچاره را گوید و من مثال شعر ساده‌اش را ساختم طیبه و در زیر لب افزودم نگو نکو گفتی عزیز من مهاجر آدمی بیچاره را گوید مهاجر طوری دیوانه را گوید. تشکر. سلام دوستان، جای همه خیلی خالیه. ما آمدیم به یک مهمونی خیلی خوب، شب شعر و موسیقی. مخصوصا جای همصنفی‌های عزیزم خیلی خالیه، واقعا جاتون خالیه. جای شما رو داریم پر میکنیم من و مرضیه جان. شب خیلی خوبیه، ما واقعا تا الانش خیلی لذت بردیم. برنامه خیلی قشنگ بود، شعر، موسیقی، سخنرانی. بعد از این هم بازم برنامه هست و واقعا جای همگی خالی. غذا عالی. من قابلی گرفتم، برنج سفید و شله گرفتم. من شله رو خیلی دوست دارم، خیلی. یاد چی میفتی مرزیه؟ من یاد غذا رو که میام یاد غذاهای برای پارتی آخر ترم یاد اونا میافتم. واقعا جای همصنفی‌ها خالی. دوستان جای همتون خالی.